برای شروع رج 11 در ابتدا 1 2 زنجیره میزنم. در فضای 2 زنجیره بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. روی پایه بلند هم 1 پایه کوتاه میبافم. در فضای زنجیره بعدی 3 کوتاه. 1 2 و 3. روی پایه کوتاه 1 پایه کوتاه. در فضای زنجیره 3 کوتاه. 1 2 3. روی پایه کوتاه 1 پایه کوتاه. در فضای زنجیره 3 کوتاه. 1 2 3. حالا میرسم روی پایه هایی که روی 3 دسته بعدی 1 2 3. پایه اول هر کدومشون رو 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 و 2. پایه بعدش رها میشه. دسته بعدی پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعد رها. دسته سوم پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. خب به این شکل من 3 تا دسته رو بافتم. روی پایه اول هر کدوم 2 تا بلند برجسته از رو، پایه دومش رو رها کردم و در ادامه حالا 1 زنجیره میزنم. این پایه بعدی رها میشه. روی پایه بلند بعد 1 بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعد رو رها میکنم. توی فضای تک زنجیره‌ای شروع به بافت پایه بلند میکنم و 7 تا پایه بلند توی این فضا میبافم. به این صورت 7 تا پایه بلندم رو که بافتم میام روی دسته 7 تایی بعدی. این پایه که رها میشه 1 2 3. این 3 تا پایه رو رها میکنم و 1 2 3 رها. پایه از پشتش قلاب رو وارد میکنم. 1 پایه کوتاه میبافم و در ادامه باف حالا این پایه های کوتاه همه رها میشه. میام روی این پایه کوتاهی که اینجا دارم 1 پایه بلند، 1 پایه متوسط و 1 پایه کوتاه یک جا بافتم. ببینید به این شکل در اومد بافتمون. و در ادامه در فضای 4 زنجیره‌ای میام 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. روی پایه کوتاه هم 1 پایه کوتاه میبافم. در فضای 4 زنجیره بعدی 4 تا کوتاه. 1 2 3 4. روی پایه کوتاه 1 کوتاه. در فضای 4 زنجیره بعدی هم 4 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4. روی این 3 تا پایه کوتاهی که اینجا دارم هر کدوم 1 کوتاه. 1 2 و 3. حالا 1 زنجیره میزنم. روی دسته های رسیدیم به دسته هایی که 3 تایی بافته شده بود. روی این دسته های 3 تایی پایه اولش رو، این 3 تایی پایه اولش رو رها میکنم. روی پایه دومش 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 3 تا پایه بلند برجسته از رو که بافتم حالا میام 1 زنجیره میزنم. پایه بعد از این دسته رها. روی دسته بعدی پایه اول رها. دور پایه دومیش 3 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 2 و 3. در ادامه 1 زنجیره میزنم. دوباره میام این پایه رها. روی دسته بعدی پایه اولش رها. روی پایه دوم 3 تا پایه بلند برجسته از رو میزنم. 1 زنجیره و این بافت رو تکرار میکنم. روی این پایه ها 8 تا پایه دسته ای که دارم این بافت تکرار میشه. کاملش کنیم.
خب ببینید دوستان، من این 8 تا 1 2 3 4 5 6 7 8 روی دسته وسطشون 3 تا پای بلند برجسته از رو بافتم، بینشون یک زنجیره فاصله دادم. دسته هشتم رو که بافتم یک زنجیره آخرش رو به این شکل میزنم. حالا میام روی 3 تا پای کوتاهی که توی رج قبل داشتم هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 1 2 و 3. در فضای 4 زنجیره‌ای 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. روی پای کوتاه یک کوتاه. توی فضای بعدی هم 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4. روی پای کوتاه یک کوتاه. در فضای زنجیره‌ای 1 2 3 4. 4 تا پای کوتاه که بافتم، حالا میرسم به پای کوتاه آخر. روی این پای کوتاه آخر که رسیدم یک پای کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند میبافم. و در ادامه روی دسته های هفتاییمون 1 2 3 4 پایه رو کنار میزنم، از وسطش قلاب رو وارد فضای تک زنجیره میکنم، یک پایه کوتاه میبافم و حالا ادامه این پایه ها رها میشه. پایه بعدیش هم رها میشه. در فضای تک زنجیره‌ای میایم 7 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 7 تا بلند اینجا ببافیم. به این صورت 7 تا پایه بلندم رو که بافتم، این پایه بعد رها میشه. دور پایه بعدی یک پایه بلند، یک پایه رها، دور پایه بعد یک بلند برجسته از رو، یک زنجیره. حالا روی این 3 تا دسته های دوتایی که دارم، روی پایه دوم هر کدوم باید 2 تا پایه بلند برجسته از رو ببافم. پایه اول رها، پس روی پایه دوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو، یک پایه رها. پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو، یک پایه رها. پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و تکرارش کردم. خب ببینید به این شکل. حالا میرسم به فضای زنجیره‌ای. توی فضای زنجیره‌ای 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3. روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه. در فضای زنجیره‌ای 3 کوتاه. 1 2 3. روی پایه کوتاه یک کوتاه. در فضای زنجیره‌ای 3 کوتاه. 1 2 و 3. روی این پایه بلند برجسته از زیر هم یک پایه کوتاه. در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم و میام بست میزنم به ببینید 2 تا زنجیره داشتیم برای شروع رج. 1 2. میبینید 1 2 بست میزنم به دومین زنجیره شروع رجم و این هم پایان این اتمام این رجمون هست. به این صورت میبینید این بالهای فرشتمون هست. برای شروع رج 12 1 2 زنجیره میزنم. ما اینجا 14 تا پایه کوتاه داریم. دور هر کدوم به صورت برجسته از زیر از اولین پایه شروع میکنم. یک پایه کوتاه برجسته از زیر میبافم. 1 2 3. به همین صورت 4. ادامه میدم 14 تا پایه کوتاه برجسته از زیر. به این صورت پایه هام رو که بافتم، پایه بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 و 2. یک پایه رو رها میکنم. پایه بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو. 1 و 2. یک زنجیره میزنم.
پایه بعدی رها میشه، پایه بعدش یک بلند برجسته از رو، پایه بعد رو رها میکنم، میام توی فضای زنجیره‌ایش و اینجا 7 تا پایه بلند میبافم. خب ببافیم. به این شکل هفتم رو که بافتم، حالا روی پایه های هفتایی 3 تا پایه بلند و وسطش رو پیدا میکنم. 1 2 3 قلاب از پشت در فضای زنجیره‌ایش یک پایه کوتاه میبافم. این پایه ها رها میشه. میام این قسمت پشت این باف، این پایه کوتاهی که اینجا دارم روش یک پایه بلند، یک پایه متوسط و همونجا یک پایه کوتاه میبافم. دور پایه بلند بعدی یک پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر میبافم. دور پایه متوسط یک پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر. عذرخواهی میکنم، این همون 3 تا پایه، یک بلند یک متوسط یک کوتاه رجه قبلمون هست. دور پایه کوتاهش هم یک کوتاه برجسته از زیر میبافم به این شکل. حالا از این قسمت بافتم ببینید از پایه بعدی شروع به بافت میکنم. روی پایه هام هر کدوم یک کوتاه برجسته از زیر میبافم، میشه 18 تا پایه کوتاه برجسته از زیر. از اینجا 18 تا شروع میشه. خب 1 چون پایه کوتاه هست یه خورده به همین ترتیب. خب 2 3 ادامه میدم. 18 تا پایه کوتاه تا انتها میبافم. در ادامه بافت این 18 تا که کامل شد، این 18 تا غیر از اون 3 تاییه که بافتیم. خب دقت داشته باشید. یک زنجیره میزنم. حالا رسیدم به این پایه هایی که دسته های 3 تایی دارم. میام پایه اولش رو رها میکنم. روی پایه وسط یک کوتاه برجسته از رو میبافم. یک پایه رها، در فضای تک زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 2 3 4 و 5. به این صورت یک پایه رها، دور پایه دومش یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو، در فضای زنجیره‌ای تکرار میکنم 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. یک پایه رها، پایه وسطی یک کوتاه برجسته از رو می بافم و در فضای زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند. این بافت رو تکرار می کنم تا به دسته 3 تایی آخر برسم. خب ادامه بدیم. خب دوستان ببینید من رج رو به انتها رسوندم. الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 تا دسته 5 تایی دارم و 1 2 3 4 5 6 7 8 به روی این 8 تا دسته ها بافته بودم و اینجا هم که هر کدوم یک پایه کوتاه دارم. خب حالا در ادامه بافتم این کوتاه آخر رو هم می بافم روی دسته آخرمون. در ادامه بافتم این پایه کوتاه آخر رو روی دسته 8 هم می بافم. این شکل بافتمون میشه و در ادامه حالا میام یک زنجیره میزنم. خب و روی 18 تا پایه میام 18 تا پایه کوتاه میبافم به صورت برجسته از زیر. 1 2 3 این رو ادامه میدم. 18 تا کوتاه رو میبافم. خب 18 تا پایه کوتاه برجسته از زیر که بافتم ببینید 18 همیش درست میفته روی کوتاهی که کنار متوسط و پایه بلند تا بافته بودم. حالا میام روی پایه بعدی که میشه پایه متوسطمون هم یک پایه کوتاه به صورت برجسته از
زیر می بافم. دور پای بلند هم یک کوتاه به صورت برجسته از زیر می بافم. یعنی شد 20 تا در واقع پایه کوتاه برجسته از زیر. خب به این شکل. و در ادامه کار روی این پای کوتاه هم که رسیدم میام ابتدا یک پایه، اجازه بدید، روی پایه کوتاه یک کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند می بافم. به این دسته هفتایی ها که رسیدم پایه چهارم 1 2 3 4 قلاب رو از پشت وارد می کنم تو فضای تک زنجیره‌اش میام یک پایه کوتاه می بافم. این پایه ها رو دیگه رها می کنم. این پایه ها رها، این پایه بلند هم رها. توی فضای تک زنجیره‌ایش دوباره شروع به باف می کنم. 7 تا پایه بلند اینجا می بافم. 7 تا بلند ببافیم. به این صورت 7 تا رو که بافتم، پایه بعد یک پایه رها روی پایه بعدی دورش یک بلند برجسته از رو می بافم، یک زنجیره می زنم. حالا روی این دست پایه هام پایه اول رو رها می کنم، روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 1 و 2. پایه اول رها روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو. 1 و 2 و بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه کوتاه هم شروع به بافت پایه کوتاه میکنم به صورت برجسته از روی. 1 2 روی 14 تا پایه هر کدوم یک کوتاه برجسته از برجسته از زیر میبافم. کوتاه برجسته از زیر 14 تا ببافیم. به این شکل 14 تا کوتاه برجسته از زیر که بافتم، اینجا دیگه ابتدای رجمون هست. ببینید این 2 تا زنجیره شروع رجمه. 1 2 بس میزنم به زنجیره دوم شروع رج و رج 12م رو به این شکل به اتمام میرسونم. فوق العاده جذاب. ببینید این پایین دامن لباسش هست. خیلی کار خوشگلیه. برای شروع رج 13مون 1 2 3 تا زنجیره میزنم و میام روی پای کوتاه اولم، کوتاه برجسته از زیر داشتیم دیگه، 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. میام بست میزنم به 1 2 3 4 اولین پایه. به این 3 تا زنجیره است، به این کار ندارم. به پایه بلند اولم از این 4 تایی یک پایه بست و یک پایه ذرتی میبافم، یک زنجیره میزنم. در ادامه بافتم پایه بعدی رها میشه، روی پایه کوتاه بعدیش 4 تا پایه بلند میبافم و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 و 4 بست میزنم به اولین پایه ذرتیم و یک بست میزنم به اولین پایه بلندم، یک ذرتی میبافم، یک زنجیره میزنم و این بافت رو تکرار میکنم. یعنی یک پایه رها روی پایه بعدی شروع به بافت پایه ذرتی میکنم. یک بار دیگه هم ببافمش. پس یک پایه رها شده. 1 2 3 و 4 پایه بلند بافتم، بست میزنم به اولین پایه بلندم، یک زنجیره میزنم و این بافت رو تکرار میکنم روی این پایه هام. در نهایت باید 7 تا پایه ذرتی داشته باشم و پایه کوتاه آخر باید باقی بمونه. آخرین ذرتیم باید روی پایه یکی به آخر بافته بشه. خب ببینید من 7 تا پایه ذرتی بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 و یک پایه کوتاه آخر برای من باقی مونده. خب حالا یک زنجیره آخرش رو که زدم، این پایه کوتاه آخر رو رها میکنم، میام دور پایه بعدی 2 تا پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو. 1 و 2
یک زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعدی رها میشه، میام توی فضای تک زنجیره‌ایم 7 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 7 تا بلند اینجا ببافیم. خب 7 تا پایه بلندم رو که بافتم میرسم به این پایه 7 تایی. 3 پایه رها میکنم، 1 2 3 رها، از وسطش قلاب رو به پشت میبرم و یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه بافتم حالا یک زنجیره میزنم و این پایه ها رها میشه. این پایه ها رها روی پایه کوتاهی که این پشت بافته بودم میام 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4 بست میزنم به اولین پایه بلند و تبدیلش میکنم به یه پاپگورن و یا ذرتی. یک زنجیره میزنم، پایه بعدی رو رها میکنم، روی پایه بعد با 4 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. دوستان این روش رو باید تکرار کنیم تا انتهای پایه کوتاه ها. فرقی نمیکنه چه روی کوتاه برجسته از زیر باشه چه روی پایه بلند یا حالا هرچی، یک پایش رها میشه، یک ذرتی یک زنجیره تکرار میکنیم، یک پایه رها روی پایه بعدی اون رو به همین روش تکرار میکنم. 1 2 3 و 4 بست میزنم به اولین پایم و یک پایه ذرتی به این شکل میبافم، یک زنجیره میزنم، این بافت رو تکرار میکنم. ادامه میدیم بافت پایه ذرتی ها رو تا به یک پایه مونده به آخر، به یک پایه کوتاه آخر مونده اون بافت رو تکرار میکنم. ببافیم پایه ذرتی هامون رو. خب به این ترتیب من پایه ذرتی ها رو بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا پایه ذرتی که بافتم، در آخر یک زنجیره آخرم رو هم میزنم و پایه کوتاه آخر رو رها میکنم. این فضای زنجیره‌ای هم رها میشه. دور پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم و یک زنجیره میزنم و حالا روی این پایه 5 تایی که دارم، بافتی رو که اینجا الان قرار هست ببافم، روی همه این پایه های 5 تایی تا آخر این دسته تکرارش میکنم. روی این 5 تایی پایه اولش رو در نظر داشته باشید. این پایه اولش هست. این 4 تا پایه رو فعلا کاری ندارم. قلاب رو یه نخ سر قلاب میندازم، پایه اولش سمت راستم هست، قلاب رو از اینجا وارد میکنم، به پشت میبرم. روی رجه 11 هستش، تک زنجیره رجه 11 که روش 5 تا پایه بلند بافتیم و در ادامه بافتم یک پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 زنجیره میزنم. حالا به این پایه ها دیگه کاری ندارم. 1 2 3 این 3 تا پایه رو رها میکنم. این پایه آخر میمونه پشت دستم به این شکل. به این 3 تا کار ندارم. از اینجا قلاب رو وارد میکنم، به پشت میبرم، یک پایه بلند هم اینجا میبافم و یک زنجیره میزنم و در ادامه بافتم روی دیگه به این پایه ها کاری ندارم. روی این پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه برجسته‌ای که بافته بودیم، یک کوتاه برجسته از رو می بافم و یک زنجیره میزنم و این بافت رو دیگه باید روی 5 تای بعدی تکرار کنیم. به این صورت که یه نخ سر قلابم، این 4 تا پایه زیر دستمه، این پایه اول رو جدا میکنم، قلاب رو از پشت وارد میکنم، به سمت پشت بافت میچرخونم، یک پایه بلند، 1 2 زنجیره، کار رو به رو میارم و در ادامه بافتم 1 2 3 این 3 تا پایه رها میشه، یک نخ سر قلاب، پایه آخر زیر دست چپم هست، قلاب رو به پشت میبرم، یک پایه بلند هم اینجا میبافم و حالا یک زنجیره میزنم.
دیگه این پایه ها رها میشه. روی پایه کوتاهی که اینجا داشتیم یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم و این بافت رو تکرار میکنم تا روی آخرین دسته 5 تاییم. پس کاملش کنیم. خب به این شکل من رج رو به انتها رسوندم. دسته آخر رو هم که پای بلندش رو بافتم، یه دونه زنجیره رو که داشتم میزنم. این پایه رها میشه، میام روی پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم و یک زنجیره میزنم و میرسم به پایه کوتاه ها. حالا پایه کوتاه اول رو رها میکنم. روی پایه کوتاه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. بست میزنم به اولین پایه بلند و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. یک زنجیره به این شکل که دوباره یک پایه رها روی پایه بعدی 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. بست به پایه اول و اون رو تبدیل میکنیم به یک پایه ذرتی. یک زنجیره میزنم و این روش رو تکرار میکنم تا به پایه بلند آخر برسم. باید ما 12 تا پایه ذرتی توی این قسمت بافت بزنیم، درست مثل بافتی رو که اینجا رفتم. خب بافتی رو که این روبروش رفتم. پس بافت پایه ذرتی ها رو ادامه میدیم. 12 تا پایه ذرتی میبافیم. خب به این شکل من 12 تا پایه ذرتیم رو بافتم. ببینید ذرتی های آخر میفته روی پایه کوتاهی که پشت این پایه هام دارم. یعنی روی پایه متوسط هم یک پایه ذرتی بافتم، یک پایه بلند رها شد و روی کوتاه آخر یک پایه ذرتی بافتم. حالا یک زنجیره آخرش رو که زدم، یعنی ذرتی آخر درست میشه قبل این 7 تایی ها. خب به این صورت حالا روی دسته 7 تایی ها 1 2 3 4 پایش رو رها میکنم، قلاب رو میبرم وسطش، از پشت در میارم و یک پایه کوتاه میبافم. این پایه ها دیگه همشون رها میشه، این پایه هم رها میشه و در فضای تک زنجیره‌ای، پس این پایه رها، توی فضای تک زنجیره‌ای دوباره میام 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 7 تا ببافیم. 7 تا پایه بلندم رو که بافتم، پایه بعدی رها میشه. روی پایه بعدش یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم، یک پایه رها روی پایه بعدی، 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 و 2 به این شکل. دوباره یک زنجیره میزنم. حالا رسیدم به پایه کوتاه ها. میام پایه کوتاه اول رو رها میکنم. روی پایه کوتاه بعدی با 4 تا پایه بلند یک ذرتی میبافم. 1 2 3 و 4. بست میزنم به اولین پایه بلندم، یک ذرتی و یک زنجیره. تکرار میکنم. یک پایه رها روی پایه بعدی 4 تا پایه بلند میبافم. 1 درست مثل سمت روبروش. 2 3 و 4 تا پایه بلند بست میزنم به اولین پایه بلندم و یک ذرتی این بافت رو تکرار میکنم. یک پایه رها، یک ذرتی، به همین روش. ببینید درست مثل این روش که 7 تا اینجا پایه ذرتی داشتم، این سمت هم باید 7 تا پایه ذرتی ببافم. به این شکل 7 تا پایه ذرتیم رو بافتم. یه دونه زنجیره آخرم رو زدم. این دیگه آخر رجمون هست. میایم بست میزنیم به 1 2 3 سومین زنجیره از 3 تا زنجیره شروع رجمون. به این شکل این رج رو هم به پایان میرسونیم. این بالای کارمون شد و این هم قسمت پایین بافته.
برای شروع رج 14مون 1 2 زنجیره میزنم. توی این رج ما روی ذرتی ها بافتی انجام نمیدیم، توی فضاهای زنجیره‌ای انجام میدیم. ذرتی اول رو رها میکنم، در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم. ذرتی رها، در فضای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم. ذرتی رها، در فضای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه. اون رو ادامه میدم. ذرتی رها، در فضای بعدی 2 تا پایه کوتاه. به همین شکل تا به فضای آخر تک زنجیره‌ای که میشه قبل از پایه ذرتی میرسم. 2 4 6 8 10 12 تا پایه کوتاه که بافتم، در فضای تک زنجیره‌ای بعدی، یعنی بعد از ذرتی، 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره میزنم. دور پایه بلندم 1 پایه بلند برجسته از رو، بعدی 1 پایه بلند برجسته از رو، و حالا توی فضای تک زنجیره‌ای اینجا میام 7 تا پایه بلند میبافم. 7 تا بلند ببافیم. به این شکل 7 تا پایه بلندم رو که بافتم میرسیم به دسته هفتایی‌ها. 1 2 3 تا پایه رو رها میکنم، قلاب رو از پشت وارد میکنم و 1 پایه کوتاه میبافم. این پایه هفتایی‌ها کلا رها میشه. میام روی پایه کوتاهی که اینجا دارم پشت این پایه ها، روش ابتدا 1 پایه بلند، همونجا 1 پایه متوسط و 1 پایه کوتاه کنار همدیگه میبافم. توی فضای تک زنجیره‌ای 2 تا کوتاه میبافم. ذرتی رها میشه. در فضای تک زنجیره‌ای بعدی بافت رو تکرار میکنم. 2 تا پایه کوتاه، ذرتی رها، در فضای تک زنجیره‌ای 2 تا کوتاه میبافم. به این ترتیب بافت رو ادامه میدم. درون همه فضاهام 2 تا پایه کوتاه میبافم. در نهایت 24 تا پایه کوتاه دارم. و در ادامه ذرتی آخر رها میشه. در فضای زنجیره‌ای بعدی 1 کوتاه، 1 زنجیره میبافم. حالا دور این پای کوتاه برجستم 1 کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم و در فضای 2 زنجیره‌ای، ببینید یه فضای زنجیره‌ای هم اینجا داریم. این فضا رها میشه، این پای کوتاه رها میشه. در فضای زنجیره‌ای بعدی میام 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و دور پایه کوتاه هم کوتاه برجسته، یه دونه پایه کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم. میام توی فضای 2 زنجیره‌ای بعدی. ببینید به اینا کار ندارم. تو فضای 2 زنجیره‌ای بعدی درست پشت این بافتام پایه بلندام میشه. بافت رو تکرار میکنم با 7 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این صورت دوباره دور پایه کوتاه برجسته 1 پایه کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم و میام درون فضای 2 زنجیره‌ای بافت 7 پایه بلند رو به همین شکل تکرارش میکنم. این بافت رو باید ادامه بدیم تا فضای 2 زنجیره‌ای آخرمون. این بافت ها رو تکمیلش میکنیم. خب به این شکل من درون 7 پایه 7 دسته هفتایی یعنی داریم 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 رو که بافتم، هفته آخر رو روی کوتاه برجسته آخرم هم 1 کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم. حالا 1 زنجیره میزنم و میام توی همین فضای تک زنجیره قبل از ذرتی ها 1 کوتاه میبافم. ذرتی رها میشه. در فضای تک زنجیره بعدی 2 تا پایه کوتاه، 1 پایه ذرتی رها، در فضای زنجیره بعدی
2 پایه کوتاه و تکرارش میکنم. 1 ذرتی رها در فضا، 2 تا پایه کوتاه میبافم. این رو باید ادامه بدم. این رو تکرارش میکنم تا برسم به فضای بعد از آخرین ذرتی هم 2 تا پایه کوتاه میبافم. اون رو کامل کنیم. خب ببینید به این شکل من پایه کوتاهام رو بافتم. در فضای این آخرین ذرتیم هست، در فضای بعد از اون هم 2 تا پایه کوتاه میبافم و سرجم 24 تا پایه کوتاه بافتم توی 12 تا فضایی که داشتم. حالا میام روی این پایه کوتاهی که اینجا دارم، ابتدا 1 پایه کوتاه، 1 پایه متوسط و همونجا 1 پایه بلند میبافم به این شکل و در دسته هفتایی بعدی 4 تا پایه رها کنم. 1 2 3 4 قلاب از پشت وارد میشه، تو فضای تک زنجیره‌ایش میبرم، 1 پایه کوتاه میبافم. این پایه ها رو دیگه رها میکنم. این پایه بلند هم رها میشه و در فضای تک زنجیره بعدی 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 7 تا بلند اینجا ببافیم. دور من 7 رو که کامل کردم، دور پایه بلند بعدیم 1 پایه بلند برجسته از رو، پایه بعدی 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره میزنم و در فضای تک زنجیره قبل از ذرتی میام 1 دونه پایه کوتاه میبافم، ذرتی رها میشه. در فضای زنجیره بعدی 2 پایه کوتاه، ذرتی رها. در فضای زنجیره بعدی 2 تا پایه کوتاه، 1 ذرتی رها، 2 کوتاه، 1 ذرتی رها توی فضای زنجیره 2 کوتاه و تکرارش میکنم. 6 تا فضای زنجیره‌ای داشتیم که تو هر کدومش 2 تا پایه کوتاه میبافیم که روی هم میشه 12 تا پایه کوتاه به غیر از این کوتاهی که اینجا بافتیم. 2 4 6 8 10 12 تا پایه کوتاه که بافتم. ذرتی آخر دیگه میشه انتهای رج من. خب در زنجیره دوم شروع رجم رو به انتها میرسونم. به این شکل پایان رج 14ممون هست. برای شروع رج 15 2 تا زنجیره میزنم. از روی اولین پایه کوتاه که بعد از این ذرتیه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم به صورت برجسته از زیر. 2 تا پایه کوتاه داریم دیگه توی هر فضا. به صورت برجسته از زیر دور هر کدوم 1 دونه پایه کوتاه میبافم و اون رو ادامه میدم به این شکل. ما 12 تا پایه کوتاه داشتیم توی این قسمت ذرتی ها به این شکل. اون رو ادامه میدیم. 1 دونه پایه کوتاه هم بعد از ذرتی آخر داریم تا به این قسمت، یعنی روی 13 تا پایه هر کدوم 1 کوتاه به صورت برجسته از زیر میبافیم. خب به این ترتیب پایه کوتاه رو بافتم. همونطور که گفتم دور کوتاه که بعد از پایه ذرتیم هست هم 1 کوتاه برجسته از زیر میبافم، شد 13 تا. 2 تا پایه بلند دارم. این 2 تا پایه بلند رو رها میکنم و میام روی دسته هفتایی. پس این 2 تا رها شد. 1 2 3 تا پایه بلند رو میکشم کنار، از وسطش 1 پایه کوتاه میبافم. این پایه ها کلا رها میشه و روی پایه کوتاهی که اینجا دارم خب میام 1 پایه کوتاه میبافم به صورت برجسته از زیر. خب پس این کوتاهی که اینجا دارم 1 پایه کوتاه میبافم روی همین به صورت برجسته از زیر. روی حالا پایه بعدیم ببینید 1 بلند متوسط کوتاه بود، روی بلندش هم 1 پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر، روی پایه متوسط 1 کوتاه به صورت برجسته از زیر، روی پایه کوتاهش 1 کوتاه به صورت برجسته از زیر و روی بقیه پایه کوتاهان هم به همین شکل ادامه میدم. دور هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم به صورت برجسته از زیر و اون رو ادامه میدم. در نهایت ما
26 تا پای کوتاه میبافیم از این قسمت. ولی از اینجا بخوایم حساب کنیم، از پای کوتاهی که اینجا بافتیم برجسته از زیر ادامه بدیم تا به بعد از کوتاه بعد از ذرتی بخوایم ببافیم، 29 تا پای کوتاه برجسته از زیر میبافیم. کامل کنیم. خب به این شکل من رج رو به انتها رسوندم. پای کوتاه‌های برجسته از زیر که 29 تا بود رو بافتم. دیگه میرسم به قسمت پایین لباس فرشتم. پایین لباس فرشته این پای کوتاه برجسته از رو کلا رها میشه. پای کوتاهی که اینجا داریم توی دسته های هفتایی 2 تا پایه اول رها، 2 تا پایه آخر هم رها میشه و فقط روی 3 تا پایه است که بافت میزنیم به این شکل. پس این پای کوتاه برجسته از رو رها میکنم، 1 2 رها میکنم و از روی پای بلند سوم شروع به بافت میکنم و روی 3 تا پایه هر کدوم یک کوتاه برجسته از زیر میبافم. 1 2 و 3. در ادامه 1 2 3 4 5 رها میشه. از روی پایه ششم که میشه پایه بلندم در واقع توی دسته بعدی میشه پایه سوم. 1 2 3 تا پایه، 3 تا کوتاه برجسته از زیر که بافتم، 2 تا پایه بعد رها، پایه کوتاه برجسته از رو رها، 2 تا پایه بعد رها و از روی پایه سوم توی دسته بعدی شروع به بافت پایه کوتاه برجسته از زیر میکنم و 3 تا پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر میبافم و اون رو تکرارش میکنم. 1 2 و 3 به همین روش. این بافت رو ادامه میدیم تا برسیم به دسته آخر. خب به این شکل من پایه هام رو بافتم. رو دسته آخر 3 تا کوتاه برجسته از زیر رو بافتم. این 2 تا پایه رها میشه. پایه کوتاه برجسته از روی هم رها میشه. دور پایه کوتاه بعدی میام، یک کوتاه برجسته از زیر میبافم و دوباره بافت کوتاه برجسته از زیرم رو شروع میکنم. ابتدا روی 26 تا پایه میبافم پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر به این شکل. ادامه میدم پایه کوتاه هام رو میبافم تا برسم به این قسمت. پس فعلا از این اولی که بافتیم 26 تا پایه کوتاه میشماریم و میبافیم. خب من 26 تا پایه کوتاه برجسته از زیر که بافتم، 26میش دقیقاً شد پایه کوتاهی که کنار متوسط و پایه بلند بود. خب 26 3 تای دیگه هم اضافه میکنم، 27 روی بلند 28 و روی کوتاهی که اینجا داریم دورش یک کوتاه برجسته از زیر و 29. پس از این قسمت تا به اینجا 29 تا پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر بافتم. دوباره میرسیم به این پایه های هفتاییمون. 3 تا پایه بلند رو 1 2 3 سمت خودمون از وسطش قلاب رو رد میکنم و روی پایه کوتاهش یک کوتاه میبافم. حالا این دسته ها رو دیگه رها میکنم. این 2 تا پایه بلند هم رها میشه. روی پایه کوتاه ها دور هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم به صورت برجسته از زیر. کلا 13 تا پایه کوتاه میشه. خب 1 2 3 شروع به بافت پایه کوتاه میکنم تا به ابتدای رجمون 13 تا پایه کوتاه داریم به صورت برجسته از زیر ببافیم. به این شکل 13می رو که بافتم میرسم به اول رجم. این 2 تا زنجیره شروع رجم 1 2 روی زنجیره دومش یک بست میزنم و این رجم رو هم به این شکل به پایان میرسونم.